تشکر دیره مننه پشتون صاحب خیر اوسید. جناب استاد تشریف داشته باشند با پای صحبتایشان می نشینیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم. دوستان گرامی، اشتراک کنندگان این محفل با عزت و شنوندگانش به همتان سلام و احترام خود تقدیم میکنم و از این که از دیر زمان از این مجالس با عزت غیر حاضر هستم معذرت میخواهم. خداوند همتان شاد و آباد داشته باشد. امروز ما با یادبود قهرمان ملی افغانستان در این مجلس صحبت میکنیم. دقیقاً در سالهای مقاومت ما امرای قهرمان ملی افغانستان بسیار نزدیک زندگی کردیم و از نزدیک با هم و با خوی و عادت و کرکتر که دیگه آشنا شده. قهرمان ملی براستی که استحقاق ازی را داشت و داره که به حیث قهرمان ملی افغانستان شناخته شود. این انسان مجاهد، همسنگر عزیز ما و مجاهد کبیر از این کشور خصوصیت ها و ویژگی های داشت که من بسیار مختصر به بازش اشاره میکنم. اول از همه این انسان یک انسان با خدا بود، انسان ملتزم بود و به احکام اسلام پابندی داشت. اولین ویژگیش که من میخوام یاد کنم که قهرمان ملی یک مجاهد با خدا بود، یک مجاهد با تقوا بود و التزام به احکام دین داشت. و ایره من من حیث یک گواه میگم که گاهی که امرای ما مجلس می داشت تا 1 بجه شب مجلس دوام میکرد، مگر پیش از این که وضو کنه طرف خانه خود نمی رفت که او خودش دلالت به این داشت که ممکن شب را بی وضوی تیر نمیکرد. دومی که عادت داشت مجاهدین و قماندانای نیک و با اخلاق را رشد میداد و مجاهدینی که در این مورد ضعیف بودن اونا را جلوی رشد و برازندگیشان می گرفت که خود یک کار بسیار پسندیده و نیک بود. دیگه در برخورد خود اخلاق، آداب و کرکتر انسانی را بسیار مراعات میکرد. عفت کلام، عفت زبان، عفت در اخلاقش و ناموسداریش. من به یاد ندارم و طوری که از دوستان شنیدیم و آدم وقتی که فامیل خود را از یک جای به جای دیگه انتقال میداد دریور را نمیماند، خودش سر جلو میشیشت و از یک جای به دیگه جای موتر را میبود. من یک شو میمان نش بودم، در پهلوی خانهش یک اتاقه که خورد برای میمانخانه داشت. از اونجا فهمیدم که در خانه خودم خدمتگار نداشت، خدمتگار بیگانه. چندین بار به داخل خانه رفت و پس آمد، گاهی دسترخوان در دستش می بود، گاهی قاب، گاهی کاسه و با ونمو بزرگی و با ونمو نام و شان شوکت خودش کار خانه خود را میکرد و خدمت مهمانهای خودم میکرد. دیگه در مورد ازو که هر قدر از نیکی ها و امو خجستگی ها و صحبت هایش امو
اخلاق نیکش صحبت کنیم کم است. من مریض هستم، امروز نتانستم که از این محفل خجسته نتانستم که غیر حاضر شوم. حاضر شدم. خداوند روحش شاد داشته باشه، خداوند بهشت برین را نصیبش کنه، خداوند اونمو آرمانهایی را که او در دل داشت ما و شما و همه دوستا را توفیق بده که اونمو آرمانها به سر برسه. و در این فرصت مناسب میدانم که به تمام شهدای دوران جهاد، دوران مقاومت، دوران دفاع از ملت و از کشور و از نوامیس تاریخی کشور که در این را جان خود را فدا کردند به همشان دعا کنم و به سردمدارای نهضت اسلامی افغانستان دعا کنم خدا جای همشان را بهشت بسازه. خداوند ما و شما را در راهشان ثابت قدم و استوار داشته باشد. و با اغتنام از این فرصت میخواهم به اجازه شما سر طالبا یک صدا بکنم. صدای من است که طالبا از این غرور و کبری که برشان پیدا شده از این غرور پایین بیان. اینا افغانستان را به زور نگرفتن، اینا افغانستان را فتح نکردن، اینا فوج افغانستان را و لشکر افغانستان را و دفاع افغانستان را شکست ندادن. این قصه دراز است، خودشان هم میفهمه و ما میفهمیم، دنیا میفهمه. افغانستان برایشان داده شد. حالا باید اینقدر کبر و غرور نکنن. قضیه افغانستان با این حل نمیشه که اینا یک کمیسیون را برای دعوت مخالفین تشکیل بتن و بگوین که فلانی را دعوت کردیم فلانی را. این راه حل نیست. مردم افغانستان نام تسلیمی سرشان بد میخوره و با تسلیمی آماده نیستند. بهتری است که از غرور مثل که گفتم پایین بیان، هیئت مذاکره‌چی خود را تعیین کنن، اعلان کنن و به دنیا اعلان کنن که ما آماده هستیم با مخالفین از راه مذاکره و از راه مفاهمه مشکل افغانستان را حل کنیم. اینمی فرصت را باید از دست نتن. فردا شاید این فرصت را نداشته باشد، پس فردا شاید این فرصت را نداشته باشد. شاید روزی برسته، خدا نخواسته که ملک از دست از اینا و از دست ما هم برآید. بهتر میست فعلا توپ در گور خود از ایناست. اینا باید صدا کنن که بیاین ما با مخالفین میخواهیم که از راه مذاکره مشکل را حل کنیم، از راه مفاهمه و مصالحه مشکل افغانستان را حل کنیم تا افغانستان خانه با عزت و با آبرو و با کرامت هر افغان شود و هر افغان بدون ترس، بدون پریشانی، بدون تردد برد افغانستان زندگی با عزت و با آبرو و با حیثیت خود را در زیر چتر یک نظامی که از مورد پسند تمام ملت است، نظامی که از اراده کل ملت به میان آمده باشه، کلگی دموجه یک جای زندگی کنه. خداوند و ما و شما توفیق بده که در راه حق ثابت بمانیم، قدمای ما متین باشه، استوار باشه و به سوی یک افغانستان آزاد، مستقل، سربلند، با عزت و کرامت که ارزش‌های انسانی در او تأمین شده باشه روان باشیم. سلامت باشین، زنده باشین و عزت باشین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زیاد تشکر جناب استاد. شما همیشه وفاداریتان، دوستیتان، همسنگریتان با جناب رامرس نگاه کرده. خداوند صحت شما را خوب داشته باشه و برای همیشه صدایتان را رسا داشته باشه. انشاءالله که صدای شما را مخالفین افغانستان هم بشنوند
و به این نصایح شما گوش بدن. و خیر باشین استاد.